سلام، اومدیم درباره فیلم بیبی گرل صحبت کنیم. فیلمی که میشه خیلی درباره‌اش صحبت کرد. بهترین ترجمهش من فکر می‌کنم بشه مثلا به زبان امروزی چیزی مثل داف مثلا. Rami is this dimensional woman. She's the CEO, she's a mother, she's a wife. She's got it all. But underneath it, there's this animal that is asleep and that is very slowly waking up. آیا فیلم بیبی گرل داره از نارضایتی جنسی زوجها صحبت میکنه؟ هرگز. فیلم یک نقطه ستون مشخصی داره به نام نمایشنامه هدا گابلر نوشته ایبسن که چند جا رجوع میکنه به این نمایشنامه. یه جا دارن صحبت میکنن، شوهر امی داره این نمایشنامه رو بازسازی میکنه در یک سالن باشکوه و حتی توی طراحی لباس دخترهای امی ما این رو میبینیم. هدا گابلر اگر جریانش رو بدونیم شاید خیلی از فیلم برای ما باز بشه. توی نمایشنامه ایبسن داره از دورانی صحبت میکنه، دوران ویکتوریایی انگلیس، دوران آغاز صنعتی شدن جهان، که جهان از اونجا وارد یک فضای جدیدی میشه، یک تعریف جدیدی داره و زنان وارد یک عرصه جدیدی از جهان میشن. یکی از نقاط عطف ورود زنان به جهان اون دوران ویکتوریایی و توی اون نمایشنامه هدا گابلر هم با یک همچین تضادهای درونی روبرو میشه در نمایشنامه ایبسن، دقیقاً عین امی در دنیای مدرن امروز. وقتی که فیلم شروع میشه ما جهانی رو میبینیم، یک جهان صنعتی پر از کالا، صحبت از هوش مصنوعی، صحبت از ربات و میبینیم که انگار میخواد با این نماها به ما بگه که داریم وارد یک جهان تازه میشیم، یک دوران جدیدی شروع میشه شبیه به همون دوران جدید صنعتی شدن هدا گابلر و ما زنی رو داریم، قصه زنی رو میشنویم در آستانه ورود به یک جهان جدید. میگم توی مدل زندگی و مدل لباس پوشیدن های دخترهای امی هم ما میبینیم یکیشون انگار دختر دوران هدا گابلریه و یکی دختر دنیای مدرن امروزیه. حتی تمایلات جنسی دختر مدرن امروزی هم متفاوته با دوران قبل. اما تفاوت بزرگ این دو دوران چیه؟ دوران ویکتوریایی و دوران مدرن. خب تو اون دوران بعد از یک فشار عجیبی از سمت جامعه مرد سالار یه خورده فضا برای ورود زنان به جامعه بازتر میشه. همچنان در لبه فشارهای اجتماعی بزرگ هستن زنان در دوران ویکتوریایی. همچنان تمام اون سلطه ها در زمینه های مختلف روی زنان وجود داره و همچنان باید بین زن خانواده بودن، فرشته نجات همسر بودن، فرشته بچه ها بودن و حضور در جامعه و نقش های شخصی خودشون در جامعه دچار چالش باشن. اون دوران اینطوری بوده. ولی دوران امروزی که داره نشون میده زنان در آستانه ورود به جهان جدید توی فیلم هیچ فشاری ندارن، هیچ فشاری از سمت همسر نیست. اون کاملا مهربونه، یک همسر سنتی پر از چالش نیست، یک خانواده پر از چالش ندارن. از لحاظ مالی و اقتصادی اوضاعشون عالیه، کار داره و رئیس یک شرکت بزرگه، مدیر یک شرکت بزرگه. همه اون چیزهایی که روزی آرزوی زنان بود، همه اون چیزهایی که انگار هزاران هزار سال زنها براش جنگیدن و الان توی فیلم میبینیم که بهش رسیدن در جهان مدرن. اما همچنان چیزی در درون زن وجود داره در این فیلم که بهش نرسیده و فیلم درباره اونه، یه چیزی مثل یک غریزه، یک فانتزی جنسی. And if I don't? Get on your knees. No! What? Get on your knees now. همین فیلم درباره همینه. شاید اون شخصیت ساموئل اگر اشتباه نکنم، اون پسر جوون اصلا وجود خارجی نداشته باشه، شاید خیلی مهم نیستش که اون کیه. اصلا فیلم درباره رابطه اون امی با ساموئل نیست. فیلم درباره رابطه امی با خودشه، پیدا کردن هویتی در درون خودش. انگار زنها، اینجور من برداشت میکنم ها، حتما راجع به برداشت های من نقد هایی هست که در ادامه صحبت میکنم.
من برداشتم اینه: زنها در آستانه ورود به جهان مدرن، در آستانه رسیدن به همه اون آزادی هایی که قرنها براش جنگیدن، رسیدن به اون قدرتی که میبینیم در رخت خواب قدرت داره، در خانه قدرت داره، در جامعه قدرت داره، حالا به دنبال کشف کردن چیزی درون خودشون هستن. وقتی نیازهای بیرونی و درونی تا حدودی برطرف شد، انگار فصل کشف کردن غریزه های زنان است. انگار فیلم اینجوری میگه حالا که ما به اون چیزهایی که براش جنگیدیم رسیدیم، وقتشه که فصلشه که کشف کنیم چیزی که در درون خودمون قرنها و قرنها سرکوب کرده بودیم. برای هر کسی ممکنه یه چیزی باشه. قطعاً فیلم یک نسخه جامع برای همه زنان نیست که همه زنان به دنبال یک فانتزی جنسی هست، اما میخواد بگه فصل کشف کردن درونی زن هاست. اما در هدا گابلر چه اتفاقی میفته؟ هدا گابلر هم دقیقاً در آستانه ورود زنها به جامعه مدرن دوچار همین چالش میشه. انگار هر جا انگار کارگردان اینجوری فکر میکنه وقتی که زنها به یک سطح بالاتری از برطرف شدن نیازها میرسن، فرصت پیدا میکنن برای کشف حرفهای سرکوب شده درونی خودشون و میرن سراغ اون. و البته که رفتن سراغ این بخش سرکوب شده درونی یک تعادلی رو به هم میزنه، ممکنه یک آسیبی رو به خود فرد یا به آدمهای اطرافش بزنه. هدا گابلر در نمایشنامه ایبسن به دنبال کشف درون خودش میره. یک روالی شبیه به روال امی در فیلم بیبی گرل براش اتفاق میفته و یک پایان تراژدیک داره. اونجا خودش رو میکشه به خاطر اینکه این نیاز درونی هدا گابلر هنوز با جامعه بیرونی همخوانی نداره. هنوز خودش بلد نیست، خود زن توی نمایشنامه ایبسن بلد نیست چطور بره سراغ اون نیازهای سرکوب شده. و البته که به نظر میرسه در جهان مدرن این داره پیدا میشه، اینکه زنها به دنبال یک آزادی هستن که قرنها و قرنها منتظرش بودن. اما انگار آزادی داشتن هم بلدی نیاز داره. انگار یک دوران گذار نیازه تا همه چیز به تعادل برسه. از جامعه مرد سالار رسیدن به جامعه برابر نیازمند یک دوران گذاره. نمیشه به این راحتی ها درباره صحبت کرد. بحث جامعه شناسی و روانشناسی خیلی تخصصی میخواد که من سوادش رو ندارم، اما اون چیزی که دارم میبینم اینه که نگه داشتن تعادل در درون خب طبیعتاً نیازمند اشتباه کردن و یاد گرفتنه. و وقتی که شما جامعه‌ای رو به یک باره با این آزادی روبرو میکنید، طبیعتاً باید فرصت اشتباه کردن و یاد دادن بدیم. باید آموزش بدیم، باید فیلم بسازیم و درباره‌اش صحبت بکنیم تا ببینیم که رفتن سراغ چیزهایی که ما همیشه فکر میکردیم در حیطه آزادی هستن و طبق هیچ قانون انسانی آسیب زدن به دیگری کار اخلاقی نیست. آیا آزادی میتونه یه بخش‌هایی در مقابل اخلاق قرار بگیره؟ آیا ما آزادیم هر کاری بکنیم؟ حتی وقتی که ممکنه آسیب زننده باشه به خانواده‌مون، به اطرافیانمون، به همسرمون. من فکر نمی‌کنم اسمش آزادی باشه وقتی که ما اخلاق رو زیر پا میذاریم. اینقدر راجع به آزادی ما صحبت نکردیم که برداشت‌های مختلفی ازش وجود داره و متعالی ترین بخش وجودی انسان قطعاً آزادی. اما همیشه فکر میکنیم آزادی یعنی این که ما هر کاری که فکر میکنیم درسته برای وجود خودمون انجام بدیم بدون اینکه چیزی به نام اخلاقیات پشتش باشه. سوال مهم بعدی که توی این فیلم وجود داره اینه که آیا رفتن سراغ کشف درونی غریزه، رفتن سراغ فانتزی های درونی، رفتن سراغ اون بخش سرکوب شده درونی، آیا به معنای آزادی است یا خودش میتونه یک فشار جدیدی باشه، یک فشار روحی جدیدی باشه برای این نسل؟
انگار توی تفکر جدید که جهان رو بی معنا میدونه، ما میخوایم بریم به زور در درون خودمون به دنبال کشف یک معنا، در حالی که یادمون رفته گزاره اول ذهنی ما اینه که جهان بی معنا و بی ثباته و به زور میخوایم یک معنایی در درون خودمون خلق کنیم. آیا، یعنی سوال اینه، آیا رفتن سراغ اون بخش‌های سرکوب شده به معنای آزادی است یا به معنای یک فشار روحی برای کشف کردن معنا در یک جهان بی معنا؟ فانتزی دو روی کرد داره، در دو حالت ما میریم سراغ فانتزی، یا برای فرار کردن از یک واقعیت دردناک یا ابزاریه برای روبرو شدن با درونی ترین احساساتمون. میریم سراغ فانتزی برای اینکه بتونیم روبرو بشیم با اون بخشی که غیر قابل تعریف کردن یا حتی غیر قابل پذیرش در جامعه. در فیلم اون چیزی که ما میبینیم خبری از فانتزی برای فرار کردن از واقعیت نیست، چون واقعیت چیز ترسناکی برای امی نداره. پس قطعا میره به دنبال روبرو شدن با احساسات درونیش و حرفهایی و اون نیازها و غریزه هایی که در بیرون قابل گفتن نیست و حتی شاید خودش هم برای خودش حرفی نزده از این نیازهای درونی. و حالا که رسیده به یک ثبات و آرامش و یک قدرتی در همه بخش‌ها، حس میکنه که وقتش رسیده درباره اون بخش سرکوب شده درونیش هم با خودش صحبت کنه. اما حرف عجیبی که کارگردان داره میزنه در ستایش فانتزی جنسی، در به رسمیت شناختن فانتزی جسمی، به نظر میاد خورده با روی کرد واقعی جهان زنانه در تضاده. ما زنی رو میبینیم در اوج قدرت در تمام زوایای زندگی، اما به سمت فانتزی جنسی میره که یک قدرتی باز بر اون مسلط باشه. انگار وقتی که یک پلانی هست که با همسرش میخواد رابطه جنسی داشته باشه و صورتش رو میپوشونه و همسرش میگه من دوست ندارم این کار رو با تو بکنم، احساس میکنم آدم بدیه. قرنها و قرنها زنها جنگیدن برای رسیدن به یک همچین جهانی که مردی با چنین شعور و احترام برخورد کنه باشون، که احساس نکنن که ذره‌ای روابط جنسیشون داره به سمت بی احترامی میره. و دقیقاً وقتی که میرسن، وقتی که نشون میده رسیدن به یک همچین نقطه‌ای، فانتزی جنسی مطیع بودن، فانتزی جنسی که یک نفر بهشون بی احترامی کنه، یک نفر قدرتمندتر از خودشون بر اونها تسلط داشته باشه، بروز پیدا میکنه. این برای من عجیبه، این که چرا باید این حرف رو بزنه فیلم، این که چرا این زن رو نمیخوام وقتی میگم زن بست بدم به همه زنان، این زن رو به این منطقه میرسونه که همه چیز داره اما ته دلش میخواد یکی بهش سلطه بورزه، میخواد با بی احترامی باش رفتار کنه، با بی احترامی ترین حالتهای ممکن باش برخورد کنه. چرا باید همچین تصویری از این زن بسازه این کارگردان؟ شاید میشد فیلم درباره فانتزی های جنسی ساخت، این رو به رسمیت شناخت، بگه که من دوست دارم راجع به همچین چیزی صحبت کنم، اما نشون دادن این روی کرد که زنان در ته غریزه‌شون دوست دارن که بهشون تسلط پیدا بشه، دوست دارن که همچنان همون رفتار مرد سالارانه باشون توی بستر یا توی زندگی بشه عجیبه برام. من یه تعریفی از اوپن مایند وجود داره، بذار اینو بگم اول. اوپن مایند یعنی چی؟ اوپن مایند به این معنا نیستش که شما هیچ قاعده‌ای نداشته باشید. اصلا این تعریف عجیبه. اوپن مایند یعنی یک ذهن باز که آماده شنیدن، آماده برخورد کردن با همه عقاید و سلیقه ها هست. برای همین من میگم باید آدم اوپن مایند باشه، بشنوه، ببینه همه چیز رو. اما این به این معنا نیست بپذیره همه چیز رو. آدم اوپن مایند همه چیز رو نمیپذیره، اما همه چیز رو گوش میده، با همه چیز مواجه میشه. و از طرفی من آدمیم که به شدت با فمینیست مخالفم، به این خاطر که فمینیست هم همون حرفی رو میزنه که مرد سالارها میزنن. اینا میگن زنها باید به دنبال برتری باشن، ما میتوانیم اینطور برخورد کنیم، ما آزادیم اینطور رفتار کنیم. اون مرد سالارها
هزاران هزار سال همین حرف رو میزنن. ما میتوانیم اینطور برخورد کنیم، ما آزادیم اینطور برخورد کنیم. هر دو جبهه دارن یک حرف رو میزنن. به نظرم چیزی این وسط به نام تعادل وجود داره که حرف از زن و مرد زده نمیشه توش. شما فکر کنید همین فیلم رو جای شخصیت اصلی زن یک مرد بود، قطعاً فمینیست ها بهش میپرداختن که چرا باید به رسمیت بشناسیم فانتزی های جنسی مردها رو، در حالی که هزاران هزار ساله که مردها بر ما سلطه دارن. میخوام اینو بگم که چرا حرف از زن و مرد میزنیم، چرا از انسان، از آدم حرف میزنیم بدون اینکه به واسطه جسمیتشون بخوایم دسته‌بندیشون کنیم. به همین خاطر من با فمینیست مشکل دارم و فکر میکنم این فیلم ها و فکر میکنم اینو اصلا راجع به فمینیست صحبت کنم که اینو بگم خیلی جاها فمینیست ها هستن که دارن توهین میکنن به زنان. به همین خاطر من با فمینیست مشکل دارم، نه به خاطر حرفای ضد مردش، به خاطر حرفای ضد زنش. بله انگار فیلم میخواد یه وجهی از آدم ها، حالا زن ها رو نشون بده، یه بخش سرکوب شده ای که هیچ وقت راجع بهش صحبت نمیشه به نام فانتزی های جنسی. و سوالم اینه که چرا فانتزی جنسی که طراحی شده، نوشته شده بر ضد آرمان های آزادی خواهانه یا برابر خواهانه زنانه است. همین فیلم یک همچین جهانی رو داره توصیف میکنه و اینطوری درباره‌اش صحبت میکنه. فیلم خوش ساختی هم هست، یعنی صحنه های اثرگذاری داره، صحنه هایی که نفستون میگیره واقعا، جایی که انگار داره غلبه میکنه بر عقلش یا جایی که داره تن میده به هر چیزی. به نظرم کارگردانی خیلی خوبی داره. یه بخش های هم خیلی گلدرشته، البته یه بخش های شعار زده هم توش وجود داره، اما به طور کل فیلم اثرگذاریه. فیلم به نظرم ترسناکیه واقعا. بیبی گرل فیلم ترسناکی بود در جهان امروز، چون من فکر میکنم همیشه سینما چند قدم جلوتر از جامعه است، یعنی داره جامعه رو آماده میکنه برای شنیدن یک سری اخبار و دیدن این فیلم های خورده ترسناک. مرسی که سینما چی رو دنبال میکنید، مراقب خودتون باشید. فعلا دمتون گرم.